شوهر من دامداره، یعنی کار دامپروری و اینان. دامدار گفتی؟ شغلشونه دیگه، هر کسی شغلی داره. چه حسی داره پول داری؟ خوبه، یعنی حس خوبیه دیگه، اینکه در یعنی رفاه نسبی هستی حس خوبیه. نسبی نسبت به همه آدم بقیه پولدارا. نه خیلی پولدار خیلی داریم آخه. ممکنه گارد بگیرن و مثلا میگن او اینا پولدارن و اینا. میگن آره. مشکلی نداری؟ مشکلی که دارم ولی نمیتونم برم همه رو بزنم فوش بدم چیزا. خونتون کجاست؟ ما زعفرانی. چه یه جوری گفتی زعفرانی؟ شهید فلاحی. اگه نرگس اینا پولدار نبودن مثل شما به نظرتون دوست میشید با هم دیگه؟ اختلافمون چیزه. من مستقیمش رو نمی‌کنم کدوم. یعنی علی نه من تو دوستی اختلاف طبقاتی برام خیلی مطرح نیست. اختلاف طبقاتیتون یعنی مثلا ما شهید فلاحیم اونو پایین بنکن دیگه. الهی بگردم. میدونی؟ پایین ورک البته میدونی که بالاه خوبه. آره ما شهید فلاحی‌ها بالا حساب نمیشه که. پایینه و یعنی دیگه تو سراشیبی شهر افتاده دیگه. تغییرن. نه دارن ولی اون مثلا اینجوری نه اونجوری نه اونجوری که فکر می‌کنی ندارن. نه با هم مراوده مالی هم دارید با نرگس؟ من با نرگس دارم آره. یه جوری گفتی انگار اون با تو. نه یعنی من و نرگس با هم داریم، ما دوتا داریم. شما بدهکاری یا نرگس؟ همین الان نرگس بدهی داره. چقدر؟ داره دیگه بیاد بده دیگه، از همین دوربین ازش میخوام که پول منو بده. میده ولی یعنی نمیترسا.